با درود فراوان، من حسین فرجی هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. مدت ها بود در جمهوری آخوندی جلسات متعددی تشکیل میشد و از روانشناسان و کسانی که متخصص در امور اجتماعی هستند دعوت میشد که بیان و راه و چاره‌ای برای آسیب‌های شدید اجتماعی که در ایران آخوندزده به خصوص جوانان مبتلا به اون هستند راه‌های اصولی پیدا کنند. این جلسات حتی حدود 8 تا 1 سال ادامه داشت و مبتکرش هم وزارت کشور، وزارت ارشاد، نماینده ای از سوی رئیس جمهور منتخب، نماینده ای از سوی مقام معظم روزخان بزرگ و دستگاه مختلف. خلاصه این جلسات همطور که خدمتون گفتم حدود 8 تا 1 سال طول کشید و نماینده وزارت کشور گفت بار آخری که در حضور مقام معظم رهبری بودیم و ما این گزارش آسیب‌های اجتماعی رو خدمت ایشون عرض می‌کردیم، حضرت آقا شروع کردن گریه کردن و اوامر مؤکد صادر فرمودن که هر چه زودتر راه‌های جلوگیری از این آسیب‌های اجتماعی رو ما پیدا کنیم و به مرحله عمل بذاریم. حالا آسیب‌های اجتماعی در ایران چیه همیهنان گرامی؟ بالا رفتن سرسام‌آور و غیر قابل باور تریاک، شیشه، هروئین، کوکائین و انواع اقسام مواد مخدر، این یکیشه. بالا رفتن سن، ببخشید، پایین آمدن سن دخترانی که به فحشا کشیده میشن، الان رسیده به 12 تا 14 سال. یعنی شما اگر در خیابان‌های تهران یا به وسیله دلالای محبت دیدین یه دختر 12 تا 14 ساله رو براتون آوردن، بدونین که به یمن جمهوری اسلامی بچه‌های 12 ساله افتادن در راه فحشا. من میتونم بگم در این راه اینطور به شکل علنی در هیچ کشور دیگری شما پیدا نمی‌کنید این کارو. اینا جزء آسیب‌های اجتماعی دیگه. دزدی، سرقت، آدمکشی و همه از همه اینها گذشته خشونت‌های خانوادگی، یعنی برادر خواهرشو می‌کشه، پسر پدرشو می‌کشه، پدر و پسر مادر بچه رو می‌کشه، یعنی زن صابخونه چیه؟ اون کسی که خونه رو میچرخونه دیگه، پدر بچه ها و همسرش اونو میکشه. کشتار در خانواده ها به دلایل ناموسی و شما تو خیابون ها میبینید به محض اینکه کوچکترین اختلافی بین آدم ها پیش میاد قمه میکشن، خنجر میکشن، چاقو میکشن و میفتن به جان هم دیگه. حیرت آور اینا. یه صحنه من دیدم در تهران که تو یک محله، نمیدونم چه محله بود، دو طرف با چوب و چماق و چاقو و قمه به جان هم دیگه افتاده بودن و زنا آمده بودن وسط فریاد میکشیدن، جیغ میزدن که این دعوا رو خاتمه بدن، خود زنا هم کتک میزدن. صحنه هایی که، صحنه های خشنی که
برای ما که از اون میهنمون 37 سال 40 سال دور بودیم غیر قابل تصوره، اصلا قابل پذیرش نیست. خشونت زمان ما بود، ولی در این ابعاد و این همه جنایت، این همه به هم ریختگی اجتماعی، این همه آسیب اجتماعی حیرت آوره. اما به یمن حکومت آخوندی همه اینا امکان پذیره. چرا؟ همون حرف اولی رو که من بارها و بارها در این برنامه گفتم، یک مشت آدمای متحجر عقب افتاده، یه مشت آدمای گدا صفت، نه فقیرا، گدا صفت که اگر میلیاردها پولم داشته باشن ولی چشمشون به جیب هم دیگه است و چشمشون به سفره دیگرانه. خب این گدازاده ها، این قالتاقا، این دروغگوها، این دزدا که هم افکار مردم رو میدزدن، افکار آدمایی که این کار به اصطلاح در این سطح فکری هستن، و هم 1400 سال با دروغ بافی مردم رو در تهجر نگه داشتن و اولین فرصتی که پیدا کردن میهن و مردم و همه رو غارت کردن. و حالا این رهبر چاوکشان جهان اشک میریزه به خاطر آسیب‌های اجتماعی، آسیب‌های اجتماعی که در عرض 20 و چند سال گذشته خود این مردک 90% سهم داشته درش. شما همه راه‌های جوان‌ها رو بستید که جوان‌ها جوانی کنن، مثل همه جای دنیا جوان ها میرن تو پارک ها، میرن ورزش های آبی میکنن، میرن بدنسازی میکنن، میرن ورزش روی یخ، میرن هزاران نوع ورزشی که الان باب شده در تمام دنیا. دخترها همینطور، شما آمدید مهمونی میدن، پارتی میدن، موسیقی گوش میکنن، کنسرت گوش میکنن. شما چیکار کردین؟ همه راه ها رو به روی جوان ها بستید. میرن تو پارک آب بازی کنن، یقشونو میگیره. به دختر اون سردار رادان دوز بود که الان دیگه پیداش نیست، مثل که دوزی کردن خانش کنار، البته خیلی دوزی کرد، نه که اینا دوز نیستن، اون دیگه طوری دوزید که به بالاییام باج نمیداد. اون سردار رادان شب خوابید، صبح گفت چکمه از نظر اسلام مردوده. هر کی چکمه پاش میکرد از این خانوما میگرفتنش، مثل دوران طلایی امام که می اومدن اگر شما آرایش کرده بودید پونز می چسبوندن به پیشانیتون. بعد آقای کروبی و موسوی و این اصلاحچی ها میگن دوران طلایی امام، یادشون رفته که امام به محمدی گیلانی دستور داد، گفت اینایی که تو خیابونا میگیرین دادگاه احتیاج نیست، همونجا اعدامشون کنین. اینا دوران طلایی امامه، پونس توی پیشونی زنا زدن، انگشتای اینا رو میگرفتن ناخوناشونو میکندن که چرا لک زدید، اون توحش اولیه. بعد همون جنایت های سال 67 بگذاریم، کشتارای سال 67. حالا جوونا هیچ راهی برای اینکه جوانی بکنن، برای اینکه احساس بکنن جوانن، میخوان زندگی کنن، اجازه ندارن با دختری تو خیابون را برن، اجازه ندارن در منزلشون پارتی داشته باشن، اجازه ندارن کنسرت برن، چون این لاتا و اراذل و اوباش با کمک آخوندهای دزد جلوی این کنسرت ها رو گرفتن. یکیشون میگه مشهد جای مقدس، جای کنسرت نیست، اون یکی میگه شیراز همینطور، اون یکی میگه حضرت معصومه همینطور. این دور تسلسل ادامه داره. خب ورزش میخوایم بریم بکنیم، میگن اجازه نداره. توی کافه رستوران میخوایم بریم، یقتون رو میگیره این قانون کیه.
تو خیابون آستین کوتاه می‌پوشین یقتون رو می‌گیرن، چه زن چه مرد. لباس رنگی می‌پوشین یقتون رو می‌گیرن. یه خورده موتو میره کنار، اسلام به خطر میفته. خب در یه همچین کشوری جوانا باید چیکار کنن؟ یا بهشون اسید میپاشین، یا کتکشو میزنین، یا میبریدشون توی این کمیته ها و در اونجا تجاوز میکنید، هزار کثافت دیگه که در شما هست. خب وقتی اینطوره جوونه میگه دو تا راه دارم، یا برم قرآن سر بگیرم که عده زیادشون میگن نه ما اصلا دین نداریم، یا میرن به مواد مخدر پناه میبرن. فقرم که زیاد شده، بیکاری، هزاران جوان درآمده از دانشگاه ها با مدارک بالا، از پزشک گرفته تا مهندس تا کارشناس، همه بیکارن. خب اینا باید چیکار کنن برای زندگیشون؟ یا باید دزدی کنن، یا باید راه های غیرقانونی پیدا کنن. شما کردستان رو نگاه کنید، هموطنان کرد ما رو ببینید، چقدر اینا بهشون ظلم کردن. سر تا سر شهرهای کردستان بیکاری و فقر اینا رو وادار کرده، به دلیل هممرز بودن با ترکیه و عراق بیان و کولبری کنن، برن اون ور مقدار کمی تا اونجا که توان و قدرت کشش رو برن. قبلا که قاطر داشتن گفتن اینا رو همه رو کشتن، اسبا رو کشتن، قاطرا رو کشتن، همین جنایتکارای سپاه. حالا یه پیرمرد 75 ساله، نزدیک 80 سال میبینید، سه برابر، چهار برابر وزنش از این چیزا میذاره رو کولش، تو برف و یخ و نمیدونم کوهستان اینا میاد اینا رو میاره این و یه چیزی بفروشه یه سود کمی ببره. اینا رو هم که با تیر میزنی میکشی، چه کنن مردم؟ چجوری باید زندگی کنن؟ الان یه گزارش دارم، باز دوباره در هفت تپه، اجازه بدین، عده زیادی میخونم براتون. اعتصاب کارگران شرکت نیشکر هفت تپه در اعتراض به تحقق نیافتن وعده های مدیریت خصوصی این واحد و پرداخت نشدن مطالبات مزدیشان وارد سومین روز خود شد. یکی از کارگران اعتصابی این شرکت گفت که اعتصاب کارگران از روز شنبه 18 آذر در اعتراض به پرداخت نشدن 5 ماه دستمزد کارگران و نیز حق بیمه کارگران از سوی کارفرمای خصوصی شرکت شروع شده. اینا باید چی کار کنن؟ یک لحظه همیانانی گرامی خودتون رو بذارید جای یک کارگری که 5 ماه حقوق نگرفته، هر روز میره تو منزلش، زنش، دخترش، پسرش، اینا چشم براهن که این بیاد بگه آقا بالاخره یه حقوق ما رو دادن. یه دل مفت خور گذاشتن در رأس این شرکت های خصوصی، اونا هم همه پولا رو بالا کشیدن، میگن پول نداره. نگاه کنی اعتراض کارگران رو گوش کنی. الان خواستمون طلب حقوقمون بوده. بله همین. 5 ماه حقوق نگرفتی. درسته. ما که رسمی بودیم، اونایی که قراردادی بودن که خیلی بیشتر، اونایی که روزمزد بودن خیلی بیشتر، اونایی که پیمانی بودن خیلی بیشتر. از حالا به بعد حقوق نمیخوایم. از حالا به بعد حرف ما رفتن افشار. واگذاری شرکت از بخش خصوصی به بخش دولتی. ملاحظه می‌فرمایید که این فقط کارگران شرکت هفت تپه نیستن که،
من میتونم برای شما از امیر خواهش کنم 2 ساعت 3 ساعت صحنه های مختلف از بیکاری کارگران در سراسر ایران رو نشون بده. خب معلومه یه عده دزد عقب افتاده متحجر که اصلا شعور و سواد مملکت داری ندارن، وقتی شما یه کشور با عظمتی مثل ایران رو دستشون بسپارید، اگر اینطوری نمیشد تعجب آور بود. یه آدم نشوندن اون بالا مردک با اختیارات کامل، حتی پادشاهان ما این اختیارات نداشتن. در زمان ناصرالدین شاه بود که اون میرزای شیرازی آمد تنباکو رو قدغن کرد. توی حرم خصوصی ناصرالدین شاه این زنای متعدد دیگه براش قلیان درست نمی کردن. یعنی زدن زیر حرف سلطان، حرف اون مرده که آخونده رو گوش کردن، میرزای شیرازی رو. حالا تو اون بازی هم چقدر کلک بود کاری نداره. اینا قدرتشون از تمام شاهای ایران بیشتره. یعنی این مردک که اون بالا نشسته میتونه دستور بده که داد در سال 88 دستور داد که این قیام مردمی به هر نحوی که شده باز خاموش بشه. همین امیر بارها، امیر شهرتی، در همین برنامه من نشون داده که این لاتا تو خیابون با قمه و چاقو چگونه به بچه ها حمله میکنن، چطور بچه ها رو میزنن. بعد اومدن میگن قیام مردمی در 9 دی‌ماه، یعنی 3 ماه بعد، برداشتن این عجامه رو، اوباش رو، خجالت نمیکشن اینا، آوردن تو خیابون، گفتن تعداد اینا چندی میلیون نفر بود، بیعت کردن با مقام معظم رهبری. میلیون ها نفر تو خیابون فریاد زدن، فحاشی کردن، گفتن مرگ بر خامنه ای. اومدن گفتن که آقا ما نمیخوایم در لبنان و سوریه و شعر درست کردن و گفتن ما نمیخوایم این کارا رو بکنین، به ایران برسین، به لبنان چی کار دارین، به سوریه چی کار دارین، به فلسطین چی کار دارین. اینا خواستن حرفای خودشون رو، دزدیهای خودشون رو، کثافت و این تهجر خودشون رو به جامعه تحمیل کنن و تصورشون اینه که کردن این کارو. یعنی باورشون اینه که این مردم در خواب خرگوشی هن. اینا این صحنه رو نگاه کنید، این چاقوها رو ببینید. بعدن معلوم شد تمام اینا سرداران سپاه هستن، لباس شخصی ترین اون کسی که چاقو دستشه یکی از سرداران سپاهه. اینجوری با جوان مردم افتادن، دختر و پسر زدن. ندا آقا سلطان یادتونه چطوری مظلومانه کشتن؟ بعد تئاتر درست کردن که از انگلیس یکی اومده اینو نمیدونم در ظاهر زده، بعد رفت بردنش تو ماشین، بلند شده نشسته. از این داستان آخوندن دیگه. 150 نفر توی انفجار حزب جمهوری اسلامی میمیره، کشته میشن، میکنن 72 نفر برای اینکه با جریان کربلا میزون بشه. سید شهدا اینا رو میکنن، آقای بهشتی که بعدا پسرش رو گرفتن. آخوند یعنی این، یعنی حقه بازی. مردک رو بردن توی جز مدافعین حرم، حالا جوونی بوده بدبخت، رفته اونجا سرش رو این داعشی ها، اون از اون وحشی هایی که مثل خود این هاست، سر اینو بریدن. صدها نفر از این جوون ها رو بردن تو سوریه به اسم مدافعین حرم. کدوم حرم؟ کشته شده. ولی اینو چون سر بریدن میگن واقعی کربلا تداعی میشه. حالا اومدن یه مقبره براش درست کردن تو نجف آباد، نگاه کنید، شده زیارتگاه عمومی. مردم میرن اینجا زیارت میکنن، دخیل میبندن، دوکون دستگاه درست کردن، 4-5 تا آخوندم گذاشتن مسئولش. نگاه کنید اینجا آرامگاه حجاجیه و براش امامزاده درست کردن. یا یه کشتیگیر ما بلند میشه میره در مسابقات جهانی،
چقدر زحمت کشیده. همین علیرضا کریمی رفته فعالیت کرده، بدنسازی کرده، تمرین کرده، بلند شده رفته در مسابقات جهانی لهستان کشتی، رفته اونجا بعد با رقیبش که یه روس بوده کشتی میگرفته. اگر این روس سر میبرده باید مقابله میکرده با رقیب اسرائیلی. این مقتدرانه تو دوشک این کشتیگیر روس رو واقعا کلافه کرده. از کنار دوشک بهش میگم باید ببازی، این گوش نمیکنه، میگم باید ببازی، این خودشو ول میکنه. این کشتیگیر روسه تعجب میکنه، هی اینو فتیله پیچش میکنه به قول خودشون، بعد این میبازه به این امیدی که این دیگه با قهرمان اسرائیلی طرف نمیشه، ولی برعکس میشه، دوباره این میفته به قهرمان اسرائیلی. قهرمان اسرائیلی هم یه روس اصل، یه روسی اصل بوده که یهودی بوده اومده اسرائیل، هیچی آقا کشتی نمیگیره. با سرفکندگی این آدم اصلا آت شد، در حالی که باید مدال طلا میگرفت، اومده تو ایران رهبر چاوکشان. ببینین اومده بیخ گوش چی میگه، نگاه کنین. آجون کار بزرگ میکردی، این کاری که میکردی از سن کار پوریای ولیه، این کاری که باید حساب کن و عجزشو از خدا بخواد و برای خودت حفظش بکن، این رو نگه دار، این اجر معنوی رو بر عباس آقایون بایستی پاداش مادی اینجور هم نگذاریم. بله وقت بیشتر هم میدیم. من واقعا احساس عزت کردم از این کار شما وقتی که مطلع شدم، یعنی آدم احساس عزت میکنه که یه جوونی از جوونهای ما اینجور حاضره که پر روی نفس خودش بگذاره برای خاطر یه هدف بزرگ و بلند. آفرین آقایون، آفرین، انشاءالله موفق از خود آدمی که باید مروت و مردانگی و گذشت تو ورزش دیگه، یکی از پایه های اصلی ورزش عدم دخالت ورزشکاران در مسائل سیاسیه. اینا اومدن با به قول خودشون شیطان بزرگ ورزشکارای آمریکایی کشتی میگیرن ولی با اسرائیل نمیگیرن. چقدر از این بچه های ما رفتن پای فینال چون اسرائیل بود کشیدن کنار و بازنده شدن. حالا داره این فدراسیون های جهانی دارن یقه اینا رو میگیرن، اینطوری نمیشه. ولی اینا آخوندن، حالیشون نیست، حالیشون این نمیدونه ورزش یعنی چی. میگه تو کاری کردی کارستان، تو قهرمان واقعی هستی، کی قهرمان واقعیه؟ یه بحثی رو گذاشتن در تهران، چند نفر از این روانشناسان هم شرکت داشتن، آقای هست به اسم حیدری، استاد دانشگاه است. این اومده گفته آقا اگر من امروز ادعا بکنم که روحانیت در ایران از نظر محبوبیت سقوط کرده، سخنی گزاف نگفتم. بعد دلایلش آورده، گفته علتش اینه که اگر من مثلا در مورد روزه نماز اظهار نظر کنم، فوری این روحانیت میفته وسط، یقه منی میگیرم میزنم تو دهن من که تو تخصص نداری، غلط میکنی در این مورد حرف میزنی. ولی آقایون روحانی در تمام کارهای مملکت دخالت میکنن، در پزشکی، در ورزشی، در امور اجتماعی، در امور سیاسی، در امور جهانی. میگه نتیجه این شده هر کدوم این اشتباهات که پیش میاد از چشم اینا دیده میشه و این توی مردم انعکاس بد پیدا میکنه و اثرش روی برخورد مردم با روحانیونه.
دیگه چجوری باید به یه آدمایی گفت که آقا شما شعور این کارا رو ندارید؟ چجوری میشه گفت؟ مردم قیام کردن، شما وحشیانه سرکوبشون کردید. میلیارد میلیارد دارن دزدی میکنن. یه گزارش براتون میخونم. اول بذارین اینو بگم. گشت پلیس هست دیگه، یادتونه که نیروهای ناجا، نیروی انتظامی جمهوری اسلامی، هر جا که شما تو تهران و شهرهای مختلف برین اینا مردم رو کنترل میکنن. حالا چون دزدی ها رفته بالا، مال مردم خوری رفته بالا، این قرض‌الحسنه ها مردم رو کلافه کرده، کارگران بیکار شدن، معلمین زندانی کردن، کشاورزا وضعشون خرابه، بیکاری و بیپولی مملکت رو گرفته، اومدن یه راه دیگه پیدا کردن. بسیج و سپاه اعلام کرده که برادران نیروی انتظامی ممکنه نتونن، قادر نباشن با اراذل و اوباش مبارزه کنن، ما اومدیم میخوام این کارو بکنیم. یعنی همون آسیبای اجتماعی که گفتم براتون، جلسه گذاشته بودن که از راه‌های اصولی باید با این چیزا مبارزه کرد، باز دوباره چماق اومده وسط. گفتن راه مبارزه با آسیبای اجتماعی اینه که ما بیایم خیابون به خیابون مردم رو تفتیش کنیم، طوری که خود اینا سر صداشون در اومده. وزیر کشور و سخنگوی وزارت کشور گفتن آقا شما اصلا برای چی اومدین دارین دخالت میکنین؟ مملکت نیروی انتظامی داره، شما اجازه ندید سپاه و بسیج بیاد وسط. اینا گفتن نه، اراذل. خود اینا همه اراذل و اوباشن، دنبال اراذل و اوباش میگردن. البته نه همه اراذل و اوباشا، اراذل و اوباشی که چاقو میدن دستشون مردم رو کتک میزنن اونا خوبن، اراذل و اوباشی که به اینا بی اعتنان فحش میدن اونا رو میگیرن، اونا اراذل و اوباشن. اما خدمتتون عرض کنم که فقط میخوام دو سه تا چشمه از دزدی های اینا رو براتون بگم. رئیس هیئت تحقیق و تفحص از بنیاد شهید، از اختلاسی 1100، گوش کنین، 1100 میلیارد تومانی در بانک سرمایه خبر داد. یه بانک، دوباره میخونم، 1100 میلیارد تومان. محمد خجسته در گفتگو با خبرگزاری ایلنا گفت 31 نفری که بانک دی را به گفته او غارت کردن، در بانک سرمایه هم اختلاس کردن. 31 نفر آدم، اسم نمیبره، نمیگن کی، بانک دی رو چاپیدن، هر چی پول میخواستن برداشتن، یعنی 1100 میلیارد. بعدم اومدن بانک سرمایه رو غارت کردن، میگن بیشتر این پولا رو رفته بیرون. ولی یکی دیگه شون برای اینکه سر صدا در نه گفته نه ما یه مقدارش رو گرفتیم. خب برای چی اینا دستگاه داغ و درفش گذاشتن؟ برای چی مردم رو میگیرن میکنن تو زندان؟ کارگران پول ندارن بهشون بدن، وضع کشاورزان خرابه، جوونا بیکارن، آسیب های اجتماعی زیاد شده، برای اینکه غارت کردن مملکت رو، پول ندارن. البته میگن نداریم، ولی هنوز جای غارت هست. خب یه چیزی دیگر میخواستم به آگاهیتون برسونم که خیلی جالبه، شاید هرگز شما باورتون نشه که در مملکت جمهوری اسلامی میشه از این کارا کرد، و اون اینه که لیستی اومده بیرون که در این لیست نشون میده چگونه آخوندها ثروتهای مردم ایران رو بین دستگاه‌های آخوندی تقسیم میکنن و پولای مردم ایران رو به جیب میزنن. اجازه بدید من اینو پیدا کنم براتون و به آگاهیتون برسونم. و برای اینه که اینا چهارچنگولی، بله نگاه کنید، بنیاد دعبل خزایی 7430 میلیون تومان،
مؤسسه مدارس معارف اسلامی صدرای نور 2887 هزار تومان میلیون ببخشید میلیون. پژوهشکده باقرالعلوم 1115 میلیون تومان. مؤسسه فرهنگی و اطلاع رسانی تیبیان 1200 میلیون تومان. ستاد احیای امر به معروف و نهی از منکر 24 هزار میلیون تومان. مؤسسه علمی فرهنگی دارالحدیث 3465 میلیون تومان. دانشگاه باقرالعلوم 1155 میلیون تومان. پژوهشکده علوم و فرهنگ اسلامی 1155 میلیون تومان. این لیست رو دلم میخواد امیر داشت براتون میآورد رو پرده، برای اینکه همه شو من باید بخونم. نمیشه، نمیرسم اینا رو براتون بخونم، وقت من میگذره. فقط خواستم براتون بگم چرا مملکت داره ورشکسته میشه. این آخوندا، این دوروری های مقام عظما، این اراذل اوباش سپاه، این پولا رو اینا اینجوری دارن میخورن، اینطوری غارت میکنن. خب معلومه دیگه، برای کارگران، برای دهقانان، برای زنان، برای بیکاران و دانشجویان کار نیست، پول نیست. براتون گفتم که 80 هزار کارمند شرکت نفت شده 120 هزار تا. رادیو تلویزیون ملی ایران تا موقع که ما بودیم سر تا سر ایران با اون اقداماتی که مهندس قطبی انجام داد، ما فقط 8 هزار تا کارمند داشتیم. من شنیدم تهران 90 هزار تا کارمند داره، تهران و اطرافش. اینا کیه؟ آدم های غیر متخصص فک فامیل آقایون هم. فقط یک رقم، این مردک قالیباف 24 هزار نفر رو در شرکت مترو استخدام کرد موقعی که داشت میرفت. اینا فاجعه است، اینا هموطنان فاجعه است. من باور کنید بسیاری گزارش هست که نمیتونم به آگاهی شما برسونم، یعنی فرصتش رو ندارم. دوباره برداشتم برای فلسطینیان نامه نوشتن که ما تا انتهای مبارزه شما با شماییم، هم آقای روحانی و همین آقای فیلد مارشال قاسم سلیمانی. خب اجازه بدین یک دو تا آگهی ببینیم بعد بر میگردیم. من گفتگو میکنم با دوست گرامی آقای حسین حجازی. اجازه بدین من یه چیز دیگه بگم قبل از اینکه بریم با آقای حجازی و این آگهی ها رو ببینید. اجازه بدین یه فیلمی از یک دختر شجاع دانشجو من براتون پخش بکنم که چگونه در برابر اینا وایساده و حرفایی میزنه که ماها اینجا میترسیم بگیم. خیلی از ایرونی ها اینجا صداشون عوض میکنن، عینک میزنن، کلاه نمیدونم عوضی سرشون میزنن، اونم نباده یکی ببینه گزارش کنه. ببینید این دختر توی دانشگاه چی میگه. مناشد دیالوگ نشده این شما مهمون خانون مزموشایی تشریف بیاره بعد هم آقای محسنی بیاره آقای پزشکیان، من از اهالی کرمانشاهم، خطه شجاع کردشی. صحنه‌های دلخراشی را دیدم که تمامی وجودم را آزرده است. دختری که تمام خانوادهش زیر آوار مانده بود، خانواده‌ای که قارنشین بودن و ریزش کوه قار را هم از آنها گرفته بود، پیرزنی که تنها به خاطر رسیدن نایلون برای سقف و چادرش دست مردم را می‌بوسید. مردمی را دیدم که هنوز امید داشتند. نمایندگان لیست امید برای آنان چه کردند؟ اگر کمک‌های مردمی نبود چه کسی به داد آنها می‌رسید؟ آقای پزشکیان، جواب سوال‌های ما را بدهید. قبل از انتخابات حرف‌های قشنگی می‌زدید، اما صحبت‌های جدیدتان جامعه دانشجویی را دلخور کرده است. آقای پزشکیان، در دانشگاه شهید بهشتی می‌گویید به مردم برای رأی‌تان مدیون نیستید؟ قطعاً شما و تمامی لیست امید که بود و نبود بعضی از آنان فرقی نمی‌کنند و به تمامی مردمی که به شما رأی دادن مدیونید. باید پاسخگوی وعده‌هایتان باشید. با شعارهای بالا
با شعارها و باید و نبایدهایی که در سخنرانیهایتان میگویید مشکلات حل نمیشود. باید مطالبه های ما را بشنوید و پیگیری کنید، چرا که اگر رأی ما نبود نه شما و نه هیچ یک از افراد فهرست در مجلس نبودید و این گونه با نگاه بالا به پایین به مردم نگاه نمیکردید. آقای پزشکیان، پیش از انتخابات ریاست جمهوری به میان مردم رفتید؟ اگر رفتید قطعا موج ناامیدی را دیدید. تلاش شبانه روزی دانشجویان بود که نشاط را به جامعه بازگرداند، اما بعد از انتخابات شاهد چه بودیم؟ وزیر زن داشتیم یا وزیر اهل سنت؟ در آخر هم گزینه بیست و چندم آقای رئیس جمهور برای وزارت علوم انتخاب شد و هیچ یک صدای ما را برای میلانهای وزیر دانشگاه نشنیدیم و ما ماندیم و که ماندیم و دانشگاهی که رو به سقوط است و ما ماندیم و احضار، ما ماندیم و تهدید، ما ماندیم و بازداشت و ما ماندیم و دانشجویان ستاره داری که به دستور وزیر اطلاعات دکتر روحانی پشت درهای دانشگاه ماندن. البته باید بگویم ستاره دانشجو مدال افتخاری شده است. آقای پزشکیان، اگر دانشجویان و رأی مردم نبود، وقتی شعار مجلس بیکفایت نمیخواهیم را در دانشگاه شهید بهشتی شنیدید، آنها را بیکفایت خطاب نمیکردید. آقای پزشکیان، با گردش به راست آقای روحانی و عملکرد شورای شهر، اگر نمایندگان همان رویه ای را که برای انتخاب وزرا انتخاب کردن در پیش بگیرند، دیگر تکرار میکنیم سید محمد خاتمی و رأی میدهم میرحسینمان هم مردم را به پای صندوق نمیآورند. آقای پزشکیان، از شما درخواست داریم محافظه کاری را کنار بگذارید و کمی جسارت و شجاعت به خرج بدهید. مطالبات دانشجویان را بشنوید، پیگیری کنید و مانند دیگر نمایندگان تنها به توییت کردن یک پست اکتفا نکنید. آقای پزشکیان، ابرهای امید شما فضا را تیره می‌دارد ولی هرگز نمی‌بارد. خب همیهنان گرامی، همونطور که وعده کردم در این قسمت از برنامه من گفتگو میکنم با دوست گرامی آقای حسین حجازی. آقای حجازی درود بر شما. درود بر شما دوست عزیز آقای فرجی عزیز، درود به کارگردان فنی برنامه آقای امیر و بیش از همه درود به بینندگان برنامه. خب چه خبر آقای؟ عرض کنم حضورتون که قبل از اینکه من یه سری مطالبی رو که بررسی میکنم بعد استحضار دوستان و هموطنان میرسونم، این موضوع رو روشن کنم. دوستی رو ملاقات کردم چند شب پیش که از اروپا آمده بودن و حالا یا به جدی یا شوخی یا به کنایه گفتن که تو در اروپا به عنوان دشمن دونالد ترامپ مشهور شدی. عرض کنم حضورتون که من با هیچ کسی هیچ دشمنی ندارم و آرزوم اینه که یه روز چشم باز بکنم صبح که از خواب بیدار میشم یا نیمه شب و در طول شب که بیخوابی به سرم میزنه و خبرها رو از رسانه‌های مختلف تعقیب میکنم، یک خبر خوشحال کننده و مثبت رو ببینم در اون چی که در امریکا داره اتفاق میفته. این بنگلادشی که در نیویورک کارش خوشبختانه با شکست روبرو شد وگرنه میتونه چندین نفر رو بکشه و خودش هم زخمی شد. بله، این باعث شد که بلافاصله آقای دونالد ترامپ یک توییت بفرستند و بخوان که اولا قرعه کشی رو ممنوع بکنن، چیزی که سالهاست ادامه داره. برای کسانی که از جاهای دیگه سالیان سال منتظر میشن تا قرعه به نامشون اصابت بکنه و بیان به امریکا و خب به نظر منم که بعضی هاشون خیال میکنن که اینجا واقعا صحبت‌هایی هست و پول ریخته و نمیدونم این گونه مسائل که اون خودش داستان مفصلی سیلا میخوام واردش بشن. و دوم این که در قانون دیگری که در مورد ایمیگریشن هست این هست که افراد بتونن اقوام نزدیک خودشون رو بیارن، این ادامه پیدا میکنه زنجیره‌ای، اون رو هم میخواد متوقف بکنه. این رو توجه میدم به اون دوستانی که سالیان سال اقوامشون منتظر بودن تو صف وایسادن که یه روزی به آرزویشون که به نظر من آرزوی خیلی بیهوده ای هم هست بیان به این سرزمین و به اصطلاح از مواهب این مملکت برخوردار بشن. این از این. در مورد قوانین مالیاتی یک قانونی رو گذاروندن به اسم چیپ برای بچه های
خردسال و نوزاد که بیماری های سنگین دارن و هزینه مالجهشون فوق العاده زیاده و بودجه در قوانین بوده، قوانین و بودجه های دولتی که این رو اعلام کردن که داره تموم میشه بودجه، و یه عده زیادی که بینشون آدم های معتبر و سرشناسی هستن. ما یک کمدین داریم امریکا که خیلی مرتجوع مردم هست به اسم جیمی کیمل. فرزند جیمی کیمل علی رغم این که جیمی کیمل آدم ثروتمندیست، میگه من از عهده مخارج مالجه بچم بر نمیام و من نیستم تنها، میلیون ها بچه هستن که الان در اثر این بودجه که قطع میشه و یا تمام شده معلوم نیست که چه خواهند کرد و از بین خواهند رفت. اما موضوع روز در امریکا موضوع انتخابات سنا برای جانشین شدن وزیر خارجه، وزیر به اصطلاح کشور فعلی، وزیر دادگستری فعلی هست که در آلاباما سناتور بود و الان به جای او باید یک سناتور انتخاب بکنند، فردی به اسم روی مور و یک که جمهوری خواه هست و شخص دیگری به اسم داگ جونز که به اصطلاح دموکرات هست دارن مبارزه میکنن. آلاباما در طی 25 سال گذشته هیچ وقت روی خوش به دموکرات ها نشون نداده و اکثر انتخابات به نفع جمهوری خواه بوده و امروز هم به نظر میرسه که این آقای روی مور که سابقه بدرفتاری های بد و آزارهای جنسی به بچه های دختر بچه های از 14 سال گرفته تا سالیان مثلا 16 سال و 17 سال داره و چندین خانم آمدن پا پیش گذاشتن و این رو عنوان کردن، و در حالی که آقای دانل ترامپ در آغاز امر سعی میکرد که در این مورد اظهار نظری نکنه ولی اخیراً شروع کرد به صحبت کردن و دفاع بدون کم و کاست از آقای روی مور و حتی یک روبوکال به این تلفن هایی میگن که نواری ضبط میشه و این به تمام تلفن هایی که شما راشون در اختیار اون دستگاه هست که بی حد و حصر هم هست این به اصطلاح نوار پخش میشه واسه شون. آقای دانلد ترامپ استدلالش این هست که الان کارهایی رو که برای انجام میده اگر اکثریت کامل رو در سنا به دست نیاره نمیتونه موفق بشه برای اجرای به گفته خودش جلوگیری از مرگ و میر نوزادها و بچه های به دنیا نیامده، یعنی سخت جنین، برای قوی شدن ارتش، برای ساختن دیوار و بسیاری از اقداماتی که میخواد انجام بده و در طول مبارزات انتخاباتیش وعده داده. این مسائل الان مطرحه و تا پایان وقت امروز معلوم میشه که آیا علارغم تمام تلاش هایی که شده از دو طرف و علارغم این که با این تبلیغاتی که شده تعداد کسانی که آمدن رای بدن نسبت به تفاوت قد فوق العاده زیاده، ولی به احتمال زیاد آقای روی جونز با تمام سوابق بدی که داره انتخاب خواهد شد و در داخل مجلس سنا سناتورهای حتی هم حزب او اظهار نگرانی کردن و حتی مخالفت کردن و ایشون پاش که برسه به مجلس سنا معلوم نیست که اونجا چه عکس العمل هایی رو ما شاهد خواهیم بود و باید ببینیم که در طی این مدتی که آقای روی جونز مبارزات در انجام میده یا برعکس آقای جونز اگر که انتخاب بشه چه اتفاقی میفته برای آینده این لوایح و یا برنامه هایی که آقای دانلد ترامپ داره. این موضوع دیگری است که عرض کنم حضورتون الان مورد بحثه. اما موضوع دیگری که فوق العاده نگران کننده هست در سطح جهانی اقدامی است که آقای دانلد ترامپ مطابق وعده های انتخاباتی داد در مورد شناسایی اورشلیم یا بیت المقدس به عنوان پایتخت قانونی اسرائیل که
ایجاد این جنجال زیادی رو به پا کرده، ولی گفته میشه عکس العمل هایی رو که از طرف اعراب ممکن بود پیش بیاد به اون صورت نبوده، اعتراض هایی شده، جست گریخته، سنگ پرانی ها و این گونه مسائل صورت گرفته، ولی هنوز اون مسئله به اون صورت به اصطلاح چیز نشده، اون مسئله هنوز خودشون نشون نداد. کشورهای اروپایی به خصوص کشورهای عضو اتحادیه اروپا، سران این کشورها مخالفت خودشون رو اعلام کردن. ترکیه در واقع ایستادگی کرده در مقابل اقدامات اسرائیل و اسرائیل رو کشور تروریست خطاب کرده. این در حالی است که میرفت که رابطه بین اسرائیل و ترکیه بهبود پیدا کنه، بعد از اون جریان کشتی که به نوار غزه رفته بود و تعدادی از کسانی که در اون بودن و ترک بودن کشته شدن، مرمره، بله بله، و اون قضیه داشت یواش یواش منتفی میشد به خاطر غرامتی که دولت ترکیه داده بود، ولی دوباره با این جریان رو شده. اما آخرین و نه کمترین مسئله ایست که به دنبال همین دفاعی که آقای دونالد ترامپ بی کم و کاست از آقای روی ویترده، از این آقای روی مور، مسئله شکایت زنانی که از خود آقای دونالد ترامپ شکایت کرده بودند در طول مبارزات انتخاباتیش دوباره پیش کشیده شده. نزدیک به 15 و بیش از 15 نفر زن آمدن و اعلام کردند که آقای دونالد ترامپ آزار جنسی به اونها رسونده و میخواند که آقای دونالد ترامپ از ریاست جمهوری استعفا بکنه، و این موضوع داره بالا میگیره، معلوم نیست به کجا برسه. آقای دونالد ترامپ در پاسخ این افراد میگوید که دموکرات ها برای این که دیدن در مورد ارتباط ما و تبانی ما با روسیه به جایی نرسیده کارشون، حالا آمدن از این درواز میشن و یک نفر از این زنا رو نمیشناسه، نمیدونه اینا کیا هستن. این در حالی است که یک گاف بزرگ هم منشی مطبوعاتی کاخ سفید یعنی خانم سندرز کرده که در پاسخ به اصطلاح خبرنگارا و حتی اینکه خانم سندرز یکی از خبرنگارا رو تهدید کرده که در این مورد سوالی نکنه، ولی اونها سوالشون رو مطرح کردن و اون این است که خب آقای دونالد ترامپ چه میگوید. خانم سندرز گفته که مدارک شواهدی وجود داره که آقای دونالد ترامپ این گونه آزارهای جنسی بهش نمیشست و وارد نیست، و سوال که پیش میاد این است که اگر که این اقداماتی نبوده و اگر آقای دونالد ترامپ خطایی نکرده، پس چطور شاهد شما دارید معرفی میکنید و این شاهدها میخوان بیان چی رو بگن؟ اگه یه چیزی که وجود نداشته شاهد از کجا واسش جور میکنید؟ و دیگر مطلب هم مسئله آقای تیلرسون هست که صحبت بود از این که ممکنه که از کابینه بیرون بره، وزیر خارجه امریکا، و او کماکان داره سعی میکنه تا حدودی تلطیف بکنه اونچرا که داره میگذره بین امریکا و کره شمالی، و معلوم نیست که سرنوشت خود او به کجا بیانجامه و همچنین سرنوشت این جریان کره شمالی. و آقای دونالد ترامپ اقدام دیگری که کرد در مقابل یکی از سناتورها، خانم سناتور بسیار بسیار سرشناسی خانم گیلی برند، که ایشون از آقای دونالد ترامپ خواست به خاطر همین خطاهایی رو که کرده استعفا بکنه، کنار بره، و آقای دونالد ترامپ شدیداً به او حمله کرد و گفتش که این خانم قبلا آمده بود به دفتر من وقتی که هنوز ایشون اقدام نکرده بود برای ریاست جمهوری، از من خواهش کرد و درخواست کرد که حمایتش بکنم که انتخاب بشه، و به من گفت هر کاری که تو بخوای واسات انجام میدم به شرطی که از من حمایت بکنی، و این رو و گفت که این ناشی از به اصطلاح بی ارزگی و در واقع تحت تأثیر حرفای رئیس مجلس به اصطلاح رئیس اکثریت
دموکرات ها در سنا و شورا و مجلس نمایندگان و حرف بی‌ربطی زده و این هم سناتورهای دموکرات و هم سناتورهای عده‌ای از سناتورهای جمهوری‌خواه به شدت با این کاری که آقای دونالد ترامپ کرده دارن مخالفت میکنن. خیلی ممنون آقای حجازی نازنین. خواهش میکنم روز شما بخیر. قربان شما تا بعد. خب عمیانان گرامی، قبل از اینکه برنامه رو من به پایان ببرم اجازه میخوام که به این مسئله اشاره کنم. من در برنامه هم آقای حجازی شرکت میکنن هم آقای علی زاهرزاده با دو تا نظر متفاوت راجع به آقای ترامپ. تو رو به خدا اینقدر راجع به این مسائل حساسیت به خرج ندید. در بیشتر برنامه های تلویزیون و رادیو ما ببینیم دوستانی هستن که از آقای ترامپ دفاع میکنن. اجازه بدید نظرات مختلف بیاد، نظر مخالف رو بشنوید، نظر موافق هم بشنوید و بعد قضاوت کنید. این تعصبایی که ما ایرانی‌ها داریم، آمریکایی‌ها که خودشون رفتن رأی دادن نمیدونم با آقای ترامپ یا با خانم کلینتون ندارن. خیلی سپاسگزارم که به این برنامه توجه کردید. از امیر شهرتی هم سپاسگزارم. تا برنامه آینده، خدا نگهدار. زنده باد آزادی، پاینده ایران.